شما کی هستی؟ یه همکار. یعنی ما قبلا یه جایی با هم قبلا نه، ولی از این به بعد با هم همکار میشیم. شما قراره منو ببری تهران؟ بعد از این که حرفامونو زدیم. من فقط به موافقم گزارش میدم تا دیر نشده، قبل از اینکه نیروهامون از مرز رد بشن. رد شدن نیروها از مرز معطل گزارش شما نیست. قرنطینه. خوبی حرف زدن با یه همکار همینه دیگه. لازم نیست که همه چیزو بهش توضیح کنی. در رو باز کن. اگه دیر بشه بعد جوری تو دردسر میفتی همکار. پای امنیت ملی وسطه. اتفاقا منم برای همینه که اینجا. اگه زود به نتیجه برسیم زودم از اینجا میریم. چی میخوای بدونی؟ چیزای ساده. مثلا روزی که اون اتفاق افتاد تو کجا بودی؟ معلومه، سر کارم تو کنسولگری.
کدوم گزارش دقیقه؟ کدوم گزارش؟ گزارش بازی کشتی تهران. گزارش 100 کلمه‌ای رؤسای قوا، 1000 کلمه‌ای عمل فرمانده. خلاصه کن توی جمله براشون بفرست. ایران شد همسایه طالبان، همین. خب به سلامتی رفتنی شدی؟ با اجازت کاری چیزی تهران نداری؟ نه خیلی ممنون. فقط حلال میکن. این ناصری که من میشناختم بعید بود توی همچین موقعیتی رفقاش رو تنها بذاره و بره. مجبور بود. از تهران دستور اکید داشت. سلام محمد الله. کجا؟ من نیست. سلام. برو سریع وسایلتو جمع کن بریم کنسولگری. الان اصلا نمیتونم. یه عالمه عکس و خبر هست، سریعتر بفرستم از تهران. کنسولگری میفرستی. اونجا جا تامین‌تره. من خبرنگارم. کسی با من کاری نداره که. طالبان کسی نیست. اینو خودت هم خوب میدونی. خبر جدید چی داری؟ آخرین نیروهای ژنرال دوستم هم از مزار عقب کشیده. 2 ساعت پیش این شهر داره سقوط میکنه؟ سقوط کرده. پس تو همه رو جمع کردی توی کنسولگری. فکر میکردم اونجا از همه جا امن‌تره. هیچ کس به اندازه من نمیدونست اون بیرون چه خبره. سلام. یه دقیقه. عجب جونه برای اینا. چی شده؟ بی خود گوش کن. پشتو که بلدی؟ ای به اندازه رفع نیاز. یا موتر غواړم چې ټول ولېږم شاته. څو نفره دي؟ 19 سوله. بندیان د څو نفره دي؟ 120 نفره. 10 نفره. 12 دانې هم زخمي دي. خلاص یې کړم. زخمیونه؟ ټول خلاص کړئ. تکرارول. ټول خلاص کړئ. اوس وئ. تمام. حالا کارتو بگو. ویزای ما چی شد؟ ویزای ما رو طالبان هم نکردن. یک کاری کنن زودتر از این دوزخ بریم بیرون. ما همکاری بکنیم. دوستان یه ذره سکوت لطفا. آقا اسامی که میخونن تشریف بیارن جلو پیش این همکارمون انگشت بزنن، بعد از من و آقای میرسی پاس رو تحویل بگیرن. تهران دست کم به 3 دلیل مطمئنه که طالبان از تعرض به ما و کنسولگری خودداری میکنه. اولیش قول پاکستانی‌ها و ضمانتی که بعد از هماهنگی با طالبان به ما دادن. دومیش هم اینه که طالبان تا الان بعد از تصرف هیچ شهری متعرض به سفارت و کنسولگری‌های ما نشدن. همین هرات، کابل، جلال آباد، خود مزار شریف. پارسال که شهر رو گرفتن حتی توی حیات کنسولگری هم نیومد. اینا رو میدونم. سومیشو بگو. طالبان دنبال دردسر نمیگردن. فعلا ترجیح میدن مرزاشون امن و آروم نگه دارن تا سر فرصت بتونن اوضاع داخلیشون رو سر و سامون کنن. البته این موقته ها. به محضی که تثبیت بشن و دولتشون به رسمیت شناخته بشه شروع میکنن به جفتک انداختن. ساکتی. نمیخوام تعدیلتون خالی کنم، ولی واقعیتش من به اندازه شما خوشبین نیستم. اینو به تهران هم گفتم. این حضرات طالبان و عقبشون نه قابل اعتمادن نه قابل پیش بینی.
من آخرین گزارش‌هایی رو که فرستادی تهران خوندم. انصافاً دقیق و کامله. فایدهش چیه؟ نوشدارو بعد از مرگ سهراب. زود جمع کن بریم زیر زمین. آقای شاه سبب بریم زیر زمین. آخرین خبر. خلاصه شو زیر زمین بودو. بچه همه جمع کنیم بریم قیاسی بکنیم. بچه مطرح نکن بودو پایین. طالبان از چند ساعت پیش وارد مزار شریف شدن. شهر سقوط کرده. الو میگم شهر به دست طالبان سقوط کرده. پس چرا برگشتی؟ طاقت دوریتون رو نداشتم. خیلی مردی. بچه‌ها بریم پایین. برو پایین. برو. سلام به همه. سلام. حیدریان کجاست؟ حیدریان بالاست داره تلفنی با تهران حرف میزنه. من حیدریانم. حیدریان کی؟ بچه ها همه رفتن پایین توی زیر زمین. بله خوشی؟ دارن ده میزن میشنوی؟ میخوام بیام تو. اومدم. دروازه دوبله دیره ناوقت کلاسه کرد. تولا پتا کوکی رو واقعیم وناریده. مگم ده جای حیرتر او نفر خدمت نلری. دلو دیان انصار تو و تختی دار. او چرت دی؟ پتا کوکی. بخیت زه. راه خیه. زه. خدا بخیر کن. بعد جوری توپشون پره. تو جای مسئول سوگدی؟ زیون ناصر ریگی ده کنسولگری سرپرسته ده سرکنسول جانشینه. اون نفر پا کنسولگری کی هستی؟ لس نفر. لس نفره.
یه نفر پورت دی، یه نفرم اینم چای تازه دم ایرانی. سلاح و مهمات دی پا چرته ده. سلاح او مهمات نداره. تو موترون کلی بالا پورت ده. کلی سیفه بته. کلید گاف صندوق. تست شو. این تو چیزی نیست که به درد شما بخوره. شما حق ندارین به اسناد مدارک کنسولگری. اون نمیدونه. کلید گاف صندوق پیش منه. بشین. اشاره کرد از تلفن پاکستان گردی ها؟ آره هر جا بخوای میتونی زنگ بزنی. شماره که بدون صدایی. چی کردی؟ خطا شروع دارم میگیرم دوباره. نگی بته من. من ناصر ریگی هستم.
تلاشیاکا ببخشید. که اگه راه بیفته دیگه هیچکی جلو دارش نیست. نمیفهمم. من باید برم تهران. صبر کن. این در باز کنیم. تا من نگم اون در باز نمیشه. فکر میکردم برسم اینجا مدال میندازن گردنم. نمیدونستم که من باید برم. میریم با هم میریم. ولی اگر دیر بشه تو مقصری. من چرا نمیگی که چی تو اون کله آفتاب خوردت میگذره ها؟ اونایی که بچه ما رو کشتن طالبان افغانستان نبودن. پس اون قصه هایی که سر هم بندی کردی چی بود؟ قصه نبود، دقیقا همونی بود که اتفاق افتاده. آقای منصور با اجازه.
حالا روشن‌تر حرف بزن ببینم چی میگی. روشنه. اونایی که ریختن تو کنسولگری و بچه‌ها رو کشتن فقط داشتن وانمود میکردن که طالبان افغانستانن. بیشتر توضیح بده. میشه که از تلفن پاکستان قبلی ها؟ آره هر جا بخوای میتونی زنگ. طالبان افغانستان نیستن، پاکستانیه. سپاه صاحبش هست. میدونم. این یه دامه، یه تله است. نفرهای تانس فرستادن لب مرز آماده حمله به افغانستان. پیشای جنگ بگی. من کاری نیستم. از اینجا به بعد باید تانا بره. چی شد؟ بشین. من هرچی میدونستم گفتم. نه نگفتی. بشین. مثلا نگفتی توی اون اتاق تنگ و تاریک زیر رگبار اون همه گلوله که از فاصله 2 متری شلیک میشد چطور شد که تو فقط زنده موندی؟ ها؟ فقط یه گوله به پا. اونم حتما به استخون نخورده. نه نخورده.
افسر از کجا آوردید؟ اونش مهم نیست. اطلاعاتی که این عکس ها به ما میدن مهم. اینا جای تیر خلاصه. چیزی در موردش نگفته بودی؟ پس یه بار دیگه هم قصر در رفتی. نه به این راحتی که میگی.
دستو بذارش. من باید برم بیرون کمک بیارم. نوری کدومه؟ هیچ کدوم. یعنی چی؟ شاید اونم بعد از اومدن من تونسته خودش یه جوری از اون جهنم بکشه بیرون. با اون حال و روزش؟ خودت تو چی؟ چطور تونستی با پای تیر خورده به گفته خودت از اون جهنم بیای بیرون؟ صبر کن. یادم نبود. این رفت نیا بیرون. برو پرنتومان افغانی بکش. آقای شاهسوند؟ چیه پس؟ احمد! احمد! احمد برو کمی او یخ بگیر. این چی بود؟ خوارزاده ایم است. به کسی چیزی نگه. یه جگرخون نباش. تو قرار اینم اینجا بشین آرام باش و برام پشت. صبر کن. یکی از بچه کنسولگری هنوز زنده است. یعنی خدا کنه که باشه. میخوام بری بیاریش.
شما پیاده روی میکنید با چه سرعت تو همه چه دکوید چرا میکنید دسته لوش کنید لوش کنید لوش کنید تو همه چه دکوید انا خواهد شده جورو میزن برای کسم چرا میزنید کدام چیز گیگا زلارسه چه میبرینش گیگا پورتا اوی چه گپ شده چرا میبرینش اوی دایی ما رو گرفتن دیدم حالا چراغم به زن بچهش بگویم. نفهمیدی برای چی گرفتنش؟ حتما یک نفر راپور داده که دایی ما متربان کنسولگری ایران بوده است. این که جرم نیست. نگران نباش، ولش میکنن. بدرقم زخمی شده است. یک دکتر آشنا هست اگر بخواهیم. نه نمیخوام کسی دیگه ای بدون من اینجا. اینجا لندن است، رادیوی BBC. عبدالمنان نیازی فرمانده نیروهای طالبان در مزار شریف و از نزدیکان ملا محمد عمر رهبر طالبان در گفتگو با BBC اعلام کرد به احتمال زیاد دیپلمات‌های ایران در مزار شریف به همراه نیروهای جبهه شمال این شهر را ترک کردند. وی تأکید کرد در بازدیدش از کنسولگری هیچ یک از دیپلمات‌های ایران در آنجا حضور نداشتند. آقای شاهسوان، سلام علیکم. سلام. تو بودی در حسینیه رو میزدی؟ نه من کلید دارم. یکی داشت محکم میکوبید به در. دیدم یک زن بود. رسم است در حسینیه رو میزنن که از امام حسین حاجت بگیرن. از سیه چه خبر؟ حالا میرم دنبال کارش. یک آشنایی پیدا شده گپ زده کمک ما میکند. یک کمک کانه است. گفتم شلوارتون خونه است. آره دست درد نکنه. پس او را به تک مادرم بشه. باشه. یه دقیقه صبر کن. بگیر. یا برای چیست؟ برای آزادی سید. انشالله. بگیر.
این فرقه به ظاهر مسلمون که به خاطر 40-50 دلار هر روز سر 1000 نفر رو میبرن، حتما به خاطر 500 دلار هر کاری که بخوای برات میکنن. بگیر. قرض است. باز پس میتواد. لازم نیست. شما به گردن من بیش از اینا حق دارین. یک مقام نزدیک به رهبر گروه طالبان روز گذشته اعتراف کرد که محمود سارمی خبرنگار ایرنا و 11 دیپلمات ایرانی مستقر در مزار شریف در سلامت کامل توسط نظامیان این گروه به حومه قندهار در جنوب افغانستان. هیچ کس غیر از من نمیدونست چه جنایتی تو کنسولگری اتفاق افتاده. تصمیم گرفتم هر طور شده زنده بمونم و خودمو به ایران برسونم. از امشب تا هر وقت که اعلام شود هیچ کس حق ندارد از ساعت 9 شب تا 8 صبح دچار رفت آمد کنید. جمع شدن مردم در یک جای بیشتر از 3 نفر مجازات دارد. در ضمن هر نوع همکاری با دشمن جزایش بر خود و فامیلش مرگ است. مردم گوش کنید. از امشب تا هر وقت که اعلام شود هیچ کس حق ندارد از ساعت 9 شب تا 8 صبح دچار رفت آمد کنید. جمع شدن مردم در یک جای بیشتر از 3 نفر. اون شب به هر زحمتی بود خودمو به پشت بوم کنسولگری رسوندم. بی کفن، بی اسم و نشون، غریب. اینجا محل کنسولگری جمهوری اسلامی ایران مزار شریف. از مزار شریف کی اومدی بیرون؟ سلام علیکم. سلام. خوشخبر باشی. هستم. خب دایم آزاد شد. خدا رو شکر. الان کجاست؟ جاده هرات. دیگه صلاح نبود مزار بمانه. آره درسته. ما صبا را میفتیم. کت خانواده. شما هم کت خودمان میبریم. انشالله. بیا. این چیه؟ یه هم برگ تذکره است. هم برگ عبور. فقط باید یک نام انتخاب کنی. اینی جا بنویسی. این آشناتون انگار خرش خیلی میره. آدم هوشیار است. به خود برش میگن شفیع دیوانه. بهش گفتی اینو برای من گرفتی؟ نام نبردم. گفتم یک بازرگان ایرانی است بیچاره به ما. همین امشب بعد راه بیفتیم. محترم آماده نیست. مشکلش چیه؟ رادیاتش خراب است. دادیم جوش. با خودمون آب میبریم. از مزار که رفتیم بیرون میدیم یه جا تعمیرش کنن. به من اعتماد کن. شفیع آدم خطرناکیه. اگه منو لو بده طالبان به خاطر اینکه به من پناه دادین خانواده‌تو میکشن. برو دیگه به کارت برس. بقیه‌اش به خودم. برو.
بتش رو بچم بریم. زود شوین دیگه. شفی دیوانه رو از طریق سید میشناختم. آدم قالتاق و بیکله‌ای بود. گاهی هم خبرایی برامون می آورد و یه چند دلاری میگرفت. میدونستم تو این شرایط بعدش نمیاد با تحویل من به طالبان هم اعتماد اونا رو جلب کنه، هم یه پول حسابی به چیپ بزنه. اسلامی ایران سفیر پاکستان در ایران به دنبال احضارش به وزارت امور خارجه گفت طالبان مقامات بلندپایه پاکستان را از سلامتی کامل دیپلمات‌های ایرانی مطمئن کرده و اسلام آباد برای رهایی و بازگشت هرچه سریع‌تر آنها کوشش خواهد کرد. تمرین نظامی ارتش جمهوری اسلامی ایران با نام ذوالفقار 2 در مرزهای شرقی کشور و در وسعتی به مساحت 50 کیلومتر مربع با حضور بیش از 200,000 نفر از نیروهای ارتش جمهوری اسلامی برگزار می‌شود. فرمانده نظامی ارتش در باید برگردیم. نمیتونیم. دیدنمون. اگه نریم سمتشون میان سراغمون.
آرومتر برو. برید وين هستید؟ وقتی زالکاو ولی ندادی کم زینه نداغلیه مزار شریف گوش رزی میریم بزنه پخته نکن خبرو که نمیتونه گنگه است نمیتونه گپ بزنه شرموجه بغرته بچو تا وقت حمله روسا به کابل بمباران اوشش از بین رفت از اون وقت تا به حال نمیتونه گپ بزنه نمیتونه بشنوه تسکاری شویم است زنش هستم این جواز عبور تذکره ماست
کجاست؟ تا اونجاست. بده من. یک دقیقه بشنن. از اخ پایتان خون میآید. خودت با او را نزن. همو ایرانی، همون که براش تذکره جور کردم. اون تذکره رو گرفت اما دانشو برگشت. کجا رفت؟ نمیفهم. چیزی نگفت. شما کجا میرید؟ شبرغان، خانی حاجی ایدر، پدر سید. مشناسیش که؟ سید خودش کجاست؟ او زودتر رفت. خود شما گفتی در شهر نمونه. سوار شوین. میریم شبرغان. ما نمیتونیم. چرا؟ موتور خراب است. چی شدندش؟ نمیفهم. دستش جاش میاد. ریسمان بیارین.
این خونریزی زخمتان رو بسته میکنه. زنده هستی؟ تو زنده میمانی تو بگویی چی دیدی؟ بگویی که داخل این جنگل نیابتی اجیر شده های پاند انگلیسی و دلار امریکایی به نام دین خدا و رسولش که تا مردم به گناه ما چیا کردن. پدرها رو پیش چشم پسراشان سر بریدن، پسرها رو پیش چشم مادراشان. آی خدا بمیرم برای دل شکسته مادرم. داغ برادرایم، پدرم، ماماهایم. ای خدا کی خلاص میشه؟ قسمت میدم به آبروی کل انبیا و اولیا، موسی، عیسی، محمد، پیغمبر خوبی ها. ای خدا مهربانی رو به مردم ما برگردان. ای خدا
ما کجایی؟ نزدیک خانه. خونه کی؟ ای طرف خانه من، او طرف خانه تو. از اینجا به بعد باید تنها بری. شرمنده. کاش میتونستم جبران کنم. میتونی. نفرهای تان صف استادن لب مرز، آماده حمله به افغانستان. این مردم طاقت یک جنگ دیگر رو ندارن. این جنگ بر علیه مردم افغانستان نیست، به نفع اوناست. هیچ جنگی به نفع هیچ مردمی نیست. پیشای جنگ بگی. من کاری نیستم. اگه تو کاری نبودی چرا خدا تا اینجا همراهیت کرد؟ بخیر. یا حافظ. سرانجام با استقرار 270,000 نفر از نیروهای نظامی ایران در مرز افغانستان و برگزاری مانور گسترده در امتداد مرزهای این کشور،
و به موازات آن موضع گیری جدی جامعه جهانی و تلاش‌های سازمان‌ها و مجامع صلاحیت‌دار بین المللی نظیر شورای امنیت سازمان ملل متحد، گروه طالبان که تا 33 روز از سرنوشت دیپلمات‌ها و خبرنگار ایرانی اظهار بی‌اطلاعی می‌کرد، امروز با اعتراف به کشتار دیپلمات‌ها و خبرنگار ایرانی با بازگرداندن اجساد شهدا موافقت کرد.